اتفاقاتی که در سودان میافتد واقعا باعث آزردگی خاطره. یک نسل کشی کاملا سازمان یافته توسط مزدوران امارات متحده عربی توسط نیروهای واکنش سریع به فرماندهی ژنرال حمیدتی، در واقع بر علیه ارتش خود کشور سودان به فرماندهی ژنرال البرهان صورت گرفته. اما ابتدا اجازه بدید یک بیوگرافی یا بگیم یک عقبه‌ای نه زیاد. تاریخ سودان بسیار تاریخ کهنیه، اما یک تاریخ معاصری رو بدانیم و بفهمیم مثلا چه اتفاقاتی در عقبه تاریخی سودانی ها اتفاق افتاده. اینو بدانیم ما سودان بزرگترین کشور جهان اسلام به حساب می آمد که نسل کشی نیروهای مزدور وابسته به پول اماراتی و شورشیگر مورد حمایت جریان صهیونیسم با سرکردگی حمیدتی با نام نیروهای واکنش سریع در برابر یا در تجزیه سودان که یک بار صورت گرفته در زمان عمر البشیر که تقریبا میشه گفت سودان رو به دو نیم یا دو بخش، سودان شمالی و جنوبی، تجزیه کرد و در واقع بخش مسیح نشین سودان که میشه سودان جنوبی را تجزیه کرد که دارای منابع سرشار هم هستا و به عبارتی تخمین زده شده که بعضی گفتن 60%، بعضی تا 75% گفتن که بیشترین نفت سودان در سمت جنوب هست. الان برید وضعیت جنوبی ها رو نگاه کنید، گشنه‌تر از شمالی ها هستن. یعنی این فساد سازمان یافته شده توسط این قدرت‌های امپریالیسم که یک مدتی می آمدن و کاملا اونا رو تحت استعمار و استثمار قرار میدادن، منابعشون رو. خب سودان یک کشور غنی هست، دارای منابع عظیم اورانیوم، دارای منابع عظیم طلاست و همچنین که خب انرژی به جای خود دارای نفت هم هست. یعنی یک کشوری کاملا ثروتمند ولی متأسفانه افتاده در اختیار یا در دست یک عده گروه‌های اولیگارش و قدرت طلب و سرمایه‌دار از زمان همون آغاز دوران استعمار بریتانیایی ها. همینطور اینا مورد تجاوز قرار گرفتن و همچنین موقعیت ژئوپلیتیکی سودان هم بسیار بسیار حائز اهمیت است. بنادر اون به سمت دریای سرخ و مشرف به کانال سوئز و اشراف کامل میتواند داشته باشه به بندر ایلات و حیفا. و یکی از حساسیت هایی که در بخش یعنی پایانی برنامه عنوان خواهم کرد که بسیار مهم، حساسیت رژیم صهیونیستی زیر همین مورد هستا که اگر ایران در آنجا مسلط بشود و بتواند اونجا رو مدیریت بکنه و در آنجا نیروهای مقاومتی بسازد، و کار ما زاره دیگه، کار ما زاره. و الان هم اگر دقت کرده باشید آمریکایی ها هم دارن در واقع پروژه اسرائیلی ها رو تکمیل میکنن، دست گذاشتن دقیقاً در جاهایی که شیعیان در آنجا موفق بودن و ایران نفوذ خاصی داره. یک ونزوئلا الان جدیداً در مورد نیجریه داره صحبت میکنه، نیجریه، و به بهانه اینکه بله تو که نصف مردم نیجر هم مسیحی به حساب میان، این که اونجا دارن مسیحی‌ها رو به صورت سازمان یافته این قتل عام میکنن و یا نسل کشی میکنن. خب ببین چه کسی اومده از نسل کشی صحبت میکنه. حالا شاید بعضی بگن که خب ترامپ با همه مسلمانان مشکل داره. نه، مشکل نداره. اتفاقا غرب اگر یک زمانی هراس داشت از مثلا جامعه اسلام، اما بعد از جنگ جهانی دوم و علاوه بعد از اینکه رژیم اسرائیل رو در منطقه خاورمیانه به قول اونها به غرب آسیا به قول ما وقتی اونجا مستقر میکنه و پایگاه عظیم خودش رو احداث میکنه و شروع میکنه به صورت سازمان یافته، این بار خودشون فلسطینی‌ها رو 75 سال دارن قتل عام میکنن و نسل کشی میکنن و کوچ اجباری میدهند. وقتی که خودشون رو اونجا ثابت قدم کردن آقایون، توانستن اون اعراب دور بر همون پایگاه آدمکشی خودشون که در فلسطین اشغالی برپا کرده بودن به نوعی با بهانه‌های خاص، نمیدانم کمک‌های امنیتی یا در همین، حالا یه مثالی بگیم که کاملا واضح باشه و در این روزها خیلی صحبتش میشه، همین پیمان ابراهیم یا ابراهام، خب همین در ذیل همین مورد هست. جامعه روشن و پاک و سرشت پاکی دارن و هر کسی که با صهیونیسم و یهودیت در منطقه ستیز داشته باشه اونها میشن کشورهای نفرین شده. به هر حال در سال 2011 بعد از اینکه یک جنگ داخلی بین اخوان المسلمین های سودان با ارتش آزادی بخش خلق سودان که نیروهای جنوب سودان رو تشکیل میدادند تا به استقلال سودان در سال 2011 منجر شد. البته این تجزیه هم غیر عادی نبود، بلکه اراده غربی صهیونیستی بود که نام سودان هم جزو لیست کشورهایی بود که باید تا قبل از اسرائیل بزرگ باید سودان هم تجزیه میشد. گفتیم آخرین
پایگاه یا آخرین دربی که از اون کشورهایی که باعث تعیین تکلیف می‌کردن در اون 20 سال که حالا از اونم گذشته و در واقع این رخنه رو ایرانی‌ها بعد از جنگ عراق فهمیدن، متوجه شدن که اینا چه در سر دارن، به نحوی به دنبال همون احداث ایجاد اسرائیل بزرگ و کنترل کل غرب از هراس این که ایرانی‌ها در سودان هم باشن. خب خواب از چشمان نتانیاهو و دوستان نتانیاهو و یا همون ترامپ و آمریکایی‌ها برداشت از کل صهیونیسم. الان صهیونیسم انقلاب 2019 سودان بود که تأثیرات بسیار زیادی در امروز نسل کشی مردم سودان گذار بود. خب مردم سودان یک مردمی 5000 ساله هستن، شاید دارن به حالتهای بربری و از این جاها دارن زندگی میکنن یا به صورت قوم و قبیله‌ای هستن، اما در عین حال خب این قبایلی هم که شاید با هم دیگر به اختلاف میخوردن هزاران سال در کنار هم زیست کردن. اما یک جریانی آمد رادیکال و تندرو برای اهداف و مقاصدی جدا و همچنین من این نوع قتل عام‌ها رو و این نسل‌کشی رو من در راستای باز میگم طرح اسرائیلی میبینم که توجهات رو از روی غزه که تا به الان بالای بیش از 20 مورد یا 25 مورد 191 مورد نقض آتش بس داشت بعد از اون اعلام آتش بسی که در سرزمین‌های حالا بگیم در غزه توسط دونالد ترامپ عنوان شد و در شرم الشیخ هم تثبیت شد و در واقع دو تا هم برای خودش ضامن داره و ترکیه و قطر. الان واسه بیام وسط چه شد؟ الان حماس پا شده رفته با لیستی که اینا نقض آتش بس کرد و الان هم برای کنست یک لایحه دادن که اسرائیلی ها میتوانن این فلسطینی ها رو اعدام هم بکنن. در جوابش هم یکی از اعضای جنبش حماس هم بهش گفته بود که آقا جون شما دارید اعدام میکنید، هیچ فرقی نمیکنید، شما میرید دستگیر میکنید بدون محاکمه تا 1 سال 2 سال نگه میدارن، اصلا دادگاه تشکیل نمیدن. خیلی از این افرادی که گرفته شده بعد از 7 اکتبر هنوز دادگاهشون تشکیل نشده. برای چی ما رو گرفتید بردید؟ فقط چون که احساس خطر کردن که شما شاید از نیروهای به قول معروف جهادی باشی، یه خبرایی هست ریش و پشم گذاشتی یا 2 تا جلسه اینا رفت، جلسه قرآن رفتی، مسجد و مکتب رفتی، شما رو کتبسته میبرن و وقتی که بردن تازه 1-2 سال بعد اگر نمیری، اگر از گرسنگی، اگر از شکنجه ها زیر شکنجه اگر جان ندهی تازه میبرن دادگاه، یه حکم 10-12 ساله هم برات میبرن. حالا اومدن برای این رو خواستن قانونیش بکنن، علنی بکنن. شما داشتی میکشتی، الان میخوای علنی تر بکشی. خب آپارتاید دیگه رژیم نام ببین، مهر آپارتاید که وقتی برات میخوره دیگه شما آزاد هست تو هر کاری میتونی انجام بدی، چون که آپارتاید و الان باعث جامعه جهانی، الان مردم جهان برای نابودی اسرائیل امروز شاید رأی مثبت هم بدن اگر جهانی بخوایم فکر بکنیم. امروز رهبرانی که تحت تاثیر جریان صهیونیسم و یا لابی هایی که گفتم ارتزاق میکنن از این یهودیت و یا صهیونیسم بین المللی که خب دارای پول و ثروت فراوانی هستن و میتوانن کاملا سیاست ها و راهبردهای کشور رو تغییر بدن. یک مدل جورج سوروسه که خودش صهیونیسم میداند، یا رابرت مورداک دارای 70-80% این رسانه های جهان رو در اختیار داره که بهش پول امپراتوری رسانه‌ای که من همیشه عنوان میکنم، منظور ما همین روبرت مورداک هست یا مورداخ هست. به هر حال اینا یهودی صهیونیسم. که مشارکت زنان در اتفاقات سودان چگونه بود؟ به این صورت بود که همان روزها در اخبار برجسته بود همین مشارکت زنان سودانی. این کشور عربی آفریقایی سالها با مشکلات مختلف اقتصادی و همچنین قحطی و بحران‌های انسانی روبرو، این بار شاهد گسترش حضور زنان در خیابان‌ها برای دستیابی به آزادی بود. حضور دختر دانشجویی به نام آلا صالح در میان مردم و شعرخوانی وی او را به سمبولی برای سودان تبدیل کرد و به لقب کانداکا، یکی از ملکه‌های سرزمین نوبه که نام قدیم سودان فعلی را داده بودند، تبدیل کردن به یک بت. و بعد چه کسانی آمدن آلا صالح را زیر بغلشون گرفتن؟ هیلاری کلینتون. الان هم واقع زیر نظر هیلاری کلینتون داره ارشدش رو در یکی از دانشگاه‌های مهم و معروف آمریکایی میگذرونه. توی که تبدیل شده بودی به سمبل، از همون زمان علیه ماست. هر لحظه تأخیر بهای سنگین دارد. اکنون زمان گسترش گروه‌های کوچک مبارزه و آماده شدن برای نبرد آخر است.
أنا اليوم رجعت للجامعة لكن ما في السودان، في بريطانيا. من یک مسئله رو خیلی میخوام بدون هیچ رودرواسی و خیلی صاف و پوسکنده به خودت و به همیهنانم بگم. من مبارزه میکنم ولی در نتیجه آزاد شدن خودم نمیخوام اولین قربانی این آزادی بشم. من الان آزادم. من به هیچ قیمتی حاضر نیستم که این آزادی که دارم رو از دست بدم به هر دلیلی که میخواد باشه. اینه که بیان بگن که نه، تنها کسی که این وسط باسی آزادی خودش رو معامله بکنه معامله منصفانه ای نیست. آغازین همین اغتشاشات بود که نظام حاکم 25 ساله‌ای که بود به هر نحوی خوب و بد حداقل اون حد وسط رو نگه داشته بود تا این اتفاقات خونین نیفته، تا اینکه میلیون ها سودانی مجبور بشن خانه و کاشان رو ترک بکنن. حالا شهریارروسای الفاشری که 500 روز در محاصره کامل بودن و از با هلیکوپتر و این مسائل هلیبر میکردن براشون تسلیحات، تجهیزات و اقلام دارویی، غذایی اینا رو. شما بعد ببینید بعد از اینکه 500 روز که اینا وارد میشن فقط در ورودی دروازه میگن 1000 نفر رو، نزدیک به 1000 نفر رو اینا اعدام کردن. یعنی با این تصویر آمدن جلو که میخوایم قتل عام بکنیم. اما شما بگو یه توییت از همین خانم آلا صالح در وصف حال مردمی که امروز دارن قتل عام میشن که خب مردم شما به حساب میاد، دیدی یا ندیدی؟ هیچ اثری وجود نداره. یعنی تماما بزک بود. همان مسائل رو در ایران هم راه انداخت. وقتی ببینید چقدر سناریوها با هم نزدیکه، چقدر ترریزی ها با هم به هم دیگر نزدیکه. گفتیم سودان هم در زمره کشورهایی بود که بایستی تجزیه میشد. لم تكن دولة الامارات مذكورة في التاريخ ولا في خارطة العالم، ولذلك نحن نعلم شرها. لا نريد للامارات دعما، فإن الله هو داعم للسودان. عندما كان السودان يدعم الدول وحركات التحرر لم تكن دولة الامارات مذكورة في التاريخ ولا في خارطة العالم، ولذلك نحن نعلم شرها، ونحن الذين أسسنا مجدها وأسسنا تراثها الحديث ونهضتها الحديثة بأذرعنا وبملكاتنا العقلية. أرجو من مجلسكم الموقر أن يتداول بشجاعة وأن يخطو الخطوة الأخيرة وهي ذكر الأمارات وإدانتها حتى تتوقف الحرب. بعد از یعنی عمر البشیر که آمدن یک دولتی رو تشکیل دادن و بعد از اون با حمیدتی به مشکل خوردن و تبدیل شد به جنگ داخلی، اومده بود اسرائیل رو به رسمیت شناخت. اما الان خب از اون پیمان به نوعی نقض شده و اومده بیرون و کاری نداره، به دوباره برگشته با ایران داره دوباره روابطشون رو مستحکم کرده و عمر البشیر هم همین اشتباه رو کرد. عمر البشیر هم در زمانی که خب به یمن حمله میشد آمد از کنار ایران بیرون و خودش رو نزدیک کرد به غرب و سعودی ها که از اون میزان تحریم هایی که بود کمی کاسته بشه، که نه تنها این اتفاق نیفتاد بلکه باعث سرنگونی اون شد. پس هر کسی به غربی ها اعتماد کرده، حداقل در آنچه که عبرت های تاریخی به نام این رو. اگر عبرت بخوایم بدانیم برای آمریکایی، سودانی، ایرانی فرق نمیکنه، تنها فرق معاملش اینه که کدام یک میتواند منافع آمریکا رو تحت تاثیر قرار بده. اما در ادامه بخشی از این جنایات سابقه نیروهای واکنش سریع در الفاشر یا همون شرفاشر تقریبا شمال دارفور میشه، یک منطقه استراتژیکی بود و خیلی هم ارتش تلاش کردن اونجا رو نگه دارن تا 500 روز هم گفتیم مقاومت کردن، ولی در نهایت افتاد دست نیروهای یعنی مورد حمایت اماراتی ها قرار گرفت و یک جنایت بی‌نظیری رو رقم زدن. یکی از این جنایتاشون وادار کردن قربانیان به کندن قبر خودشون بود. خودشون قبر خودشون رو میکندن و بعد دفن آنها در قبر خودشون به صورت زنده به گور کردن، زنده به گور میکردنشون. عجیب و غریب، اصلا جنایتی عجیب و غریب. یه مدلش اینه. بعد دست جمعی اعدام میکردن از بچه کوچک چند شاید 1-2 ساله تا سالمندترین فرد خانواده، یعنی به صورت کاملا سیستماتیک دارن خانواده ها رو اونجا از بیخ و ریشه میزنن. ظاهرا دستور آمده که اونجا رو کلا پاکسازی بکنن. بین این تروریستای در واقع واکنش سریع فردی هست که به طبق گفته خود در واقع رسانه‌های سودانی که اعلام می‌کنه و فیلمبرداری هم که چندین فیلم هم هست که اگر تا جایی که امکان داشته باشه حتما صور النادر شوفي اسفي وصل لك زود شوف الحلقه هذا وصلوا لك ناس لا ان شاء الله خلاص
ولا داري لك معلومه ولا دار تورينا غربا ولا صباحا ولا جهادا ولا غيبا. تمام؟ نحن جينا متك. میذاریم میبینید گفته بودن، یعنی گفته شده که تا 1000 غیر نظامی رو این قتل عام کرد، اعدام کرد 1000 نفر رو، و به این کارش هم خیلی غرورآفرین بود براش، مثلا این کشتن هزاران نفر خب براش انگار یه امتیازی داشت. محرقة مورال اللي بيتكلم عنها، بتتكلم عن محرقة، دي المحرقة أمرك كنت أقدر تلنقاي مورال تيت حرقناهم والله صباح حرقناهم فتك والله الحمد لله والشكر لله انحرقوا والله انشوا مشاوي. و با سند تمام قتل عام‌هاش، جنایت‌هایی که داره انجام میدهد رو فیلم برداری میکنه. يلا بالله والله العظيم تعرف كام الله اكبر. مدعولين عليه والله. الله اكبر ابشر عتقيله. الله اكبر الله اكبر. خواهید دید. ولی خب یه معدن طلای جبل اسیر، اگر اشتباه نکنم نامش رو، که عنوان شده توسط اکثر تحلیلگران سودانی و آفریقا و شمال آفریقا که یکی از دلایل اصلی جنگ در سودان همین معدن طلای جبل اسیر است، که البته دستگاه‌های رسانه‌ای غربی همیشه سعی می‌کردند این جنگ را به عنوان جنگی قبیله‌ای جا بزنند خب و سودانی‌ها رو یک جماعتی وحشی معرفی کنند. اما از زمانی که مستشاران ایران به سودان رفتن، گفتن ایران این دفعه، یعنی این رو مطرح می‌کنن در مورد همین مسئله، تا دیروز میگفتن این بربر و وحشی کسی دنبالش نره. الان که ایرانی رفتن گفتن که ایران برای غارت سودان رفته است. نه عزیز، اونی که غارتگر شمایید، یعنی شما تاریختون این رو به ما القا میکنه. شماها کسانی بودید که اون شخصیت انسانها رو برای اولین بار در کل حیات شماها بودید تحت تاثیر قرار دادیم. شماها بودید باغ وحش‌های انسانی رو در همین 100 سال قبل راه انداخته بودید، در کنار حیوانات انسان‌های بومیایی که گرفته بودن آوردن، در کنار حیوانات وحشی که در باغ وحش می‌بردن سیرک میلک می‌ذاشتن، در کنار اونا اینا رو نگه می‌داشتن و تصاویر و فیلم‌هاش هست، ثبت شده در تاریخ استعمار. رو اگر دوستان مطالعه بکنن میتونن دسترسی داشته باشن به این منابع و چه جنایات. امروز اینا میان میگن ایران میخواد سودان رو غارت بکنه. شما دیگه باعث خفه شید، واقعا شما اصلا حق حرف زدن نداری، شما باعث سکوت کامل باشید، کامل باعث سکوت بکنید. چون که اگر روزی میز عدالت این بار بر چرخه اصلی خودش برگردد، ماها شما رو پشت این میزها محاکمه خواهیم کرد. فکر نکنید چون که پدرانتان استعمار کرده به شماها ربطی نداره. نه، شما دارید از همان استعمار امروز برج باروت برای خودتون ساختید، رفتید آمریکا رو ساختید، رفتید کشورها، همین پایتخت‌هایی که یک زمان ویران شدن در جنگ جهانی دوم، شما از همون غارت‌هایی که انجام داده بودید دوباره آمدید ساختید. از همین کارگران سیاه‌پوست آوردید استفاده کردید. فقط یه غذا میدادن و در کنار طویله هاشون یه اتاق هم گذاشتن برای اینا. یعنی طرف برای زندگیش بایستی نوکری و کلفتی میکرد تا آخر عمرش بدون دریافت یک پاپاسی. از شما بایستی کاملا سکوت و در واقع خفه بشید. شما حق صحبت ندارید در این مورد. هر کس اگر داشته باشه، شما یکی نمیتونید داشته باشید. اما در بخش پایانی عزیزان، اهمیت سودان به عنوان دروازه ایران به دریای صحبت برای ایران هستن، برای کشور ما چه اهمیتی داره، سودان چه اهمیت داره. می‌خوام اینو بررسی بکنیم، سعی می‌کنم تون عبور بکنم و زیاد نباشه تایم برنامه‌مون. اما خب این برنامه یک جنبندی کامل هست، کامل در مورد مسائل سودان و شاید هم تایمش یه خورده بالا پایینم شد. یه عزیزان یه خورده دل بدید و حتما تا پایان این برنامه رو ببینید. ایران به عنوان یکی از بازیگران مهم در خاورمیانه همواره در تحولات سودان نقش داشته است. این نقش شامل حمایت‌های دیپلماتیکی، همکاری‌های نظامی و اقتصادی در سودان بوده است. سودان منابع طبیعی سرشار و مهمی از جمله اولی اورانیوم یکی از معادن بسیار گسترش در کجاست؟ در سودان، که برای ایران بسیار مهمه. هرچند که ایران خودش یکی از دارندگان بزرگ حالا ذخایر اورانیوم هست، ولی خب
وقتی که شما می توانید از یک مسیر دیگر ارزانتر و شاید حتی اورانیوم بالا با غلظت بالاتر، نمیدونم آلاینده بالاتر، اینا بتونید در واقع چطور میگن بخری یا دریافت بکنی، خب اون کار رو انجام میدیم. پس یکی از دلایل مهم سودان داشتن اورانیومی که برای ایران بسیار مهمه و از اهمیت بالایی برخوردار است. حضور ایران در تحولات اخیر سودان میتواند تأثیرات عمیقی در معادلات منطقه داشته باشد. سودان به دلیل موقعیت جغرافیایی خود در کنار دریای سرخ ایران از اهمیت استراتژیکی برخوردار است. بندر پورت سودان دارای موقعیت راهبردی در دریای سرخ است. به ایران اجازه می‌دهد تا بر مسیرهای تجاری حیاتی از جمله کانال سوئز و تنگه باب المندب نظارت بکند. من اضافه می‌کنم حتی ایران می‌تواند از آنجا کاملا تحت نظر بگیره بندر ایلات به حیفا رو و دست از پا اگر خطا بکنه کمتر از 1000 کیلومتر فاصله تا همین سرزمین‌های اشغالی است و راحت میتونه با اکثر موشک‌هاش با هر کلاهکی میتونه اونجا رو راحت هدف قرار بده. و به خاطر همین است که یکی از مهمترین دغدغه‌های غربی‌ها و علیه اسرائیلی‌ها حضور ایران در سودانه. به خاطر همین که امارات رو هم پشتبندش رو گرفتن که از اونجا حمایت بکنن. یعنی امروز اماراتی‌ها دارن پلن اسرائیلی‌ها رو در واقع اونجا یعنی پیگیری میکنن و در حال رقم زدن هستن. بنابراین شما فکر نکنید که اماراتی‌ها سرخود و فقط به خاطر پولی که داره میره اونجا فرودگاه میسازه و بعد هر روزم یکی از این هواپیماهای باری فقط تسلیحات میفرسته برای کی ژنرال حمیدتی سمت همین واکنش سریع غرب سودان میشه. حالا حساب بکنید اگر بیان این بار غرب و شرق رو هم تجزیه بکنن که بیشترین نظرش هم روی همین موضوع هست، خب اینور فقط دسترسی به آبها رو داره، شاید ذخایر بسیار کم طلا و نفت هم باشه، ولی اونور حداقل طلای زیادی داره. با امارات هم یکی از بازارهای بسیار محبوب طلا یا همین بحث حراجی ها و این مسائل هست که خب اونم تشویق شده. یکی از مثلا مسائلی که میشه گفت باعث تشویق اماراتی ها میشه که از این جنگ حمایت بکنه و از این جنگ داخلی از یک طرفش حمایت بکنه، به خاطر اون منافع راهبردی خودشه دیگه. اینو هم در نظر بایستی داشته باشیم. و در صورت لزوم از آن به عنوان ایران، یعنی با اشرافی که داره به کانال سوئز و باب المندب، به عنوان اهرم فشار استفاده کنه. حالا شما یک سمت باب المندب مثل یمن اشراف داره، از یک طرف هم اون روبرو یعنی اون طرف باب المندب هم از سودان و بندر پورت در واقع شما اشراف داشته باشی به تحرکات نظامی و غیر نظامی تجاری دشمنانت و میتونی راحت براشون دردسرساز باشی و از این مسائل اینا هراس داره. این گونه است که میتوان از سودان به عنوان دروازه ورود ایران به قاره آفریقا یاد کرد. حضور ایران در سودان به نوعی محاصره خود ایران را بر علیه اسرائیل افزایش می‌دهد و در واقع مسافت بندر پورت تا بنادر ایلات به حیفا کمتر از 1000 کیلومتر میباشد یا است. دلیل مهم نگرانی آمریکایی‌ها و غربی هم گفتیم که در رأس آنها صهیونیست‌ها به خاطر موقعیت استراتژیکی سودان و بندر پورت سودان میباشد. یکی دیگر از منابع بسیار مهم سودان به جز نفت معادن سرشار طلا، به جز نفتش میشه طلا که منتها اکثر این معادن در سمت غرب سودان بوده است که فعلا در اختیار تروریست‌های مزدور اماراتی واکنش سری میباشد. اما اگر اراده‌ای در دولت رسمی سودان وجود داشته باشد و به جمع اتحاد راهبردی و در بلوک قدرت نوین جهان یعنی چین، ایران، روسیه و یا همون در محور مقاومت قرار بگیرد، میتواند برای پایان دادن این جنایت‌ها درخواست تسلیحات و تجهیزات و حضور فعال و مستشاری نظامی هم از ایران هم از هر سه کشور، تنها ایران هم کافی به نظرم، و بله هر سه کشور بلوک مثلث قدرت و تعیین کننده در برابر اعطای برخی منابع سودان میتواند پایانی بر شرارت‌های ژنرال حمیدتی که تبدیل به مزدور بن زائد و دیگر شیخ نشینان بادیه نشین اماراتی و شترچران ختم بشود و امنیت بار دیگر تمامیت سودان را در بر گیرد. بنابراین اهمیت سودان و میزان نفوذ ایران در سودان بسیار راهبردی و در تحولات منطقه‌ای و کنترل دریانوردی در هر دو طرف تنگه باب المندب و دریای سرخ را افزایش می‌دهد. بعد این باعث شده که خب نگرانی‌های محور عبری، عربی و غربی باعث شده حتی بیشتر هم افزایش داشته باشه. پس بحران سودان برای ایران از دارای اهمیت استراتژیکی و راهبردیه
و میتواند تبدیل به حتی فرصت‌های مهم و ژئوپلیتیکی برای ایران باشه. یعنی ایران باید در این موقعیت بره استفاده بکنه، بره همکاری بکنه، بره مستشاری یا حتی شد نیرو پیاده بکنه. هیچ عیبی نداره. چرا؟ چون که شما میتوانید از منافع آنجا بالعکس سوریه که نتوانید به خوبی از منافعش استفاده بکنید، حداقل در سودان میتوانید با یک زرنگی خاصی خب شما یک حالت در واقع به بازدارندگی، به قدرت بازدارندگی اضافه بکنید. شما در اونجا مستقر بشوید، خب باعث میشه که نوعی بازدارندگی ایجاد بشه. تا جایی که شما حساب بکنید وقتی حزب الله به عنوان یک نیروی لبنانی غیر ایرانی، تنها شیعی، تنها قرابتش با ما ایرانی‌ها شیعه بودن نشونه دیگه، خب به عنوان نیروی بازدارنده حساب میشه. خب وقتی خودت در سودان و در بندری که کمتر از 1000 کیلومتر فاصله داری و میتوانی راحت تمام اهداف استراتژیکی رو اونجا مورد هدف قرار بدی و یا در جنگ‌های نفتکش‌ها و این در واقع جنگ در دریا و تنگه‌های هرمز و باب المندب یا دریای سرخ تا دریای هند و این مسائل اگر رخ بده، شما یک پایگاه عظیم دیگری در کجا دارید؟ در سودان. شما میتوانید غلبه بکنید. اصلا خودش در واقع قبل از هر گونه اقدامی باعث محاسبه دشمن میشه و همین محاسبه کردن دشمن یعنی بازدارندگی. همین. امیدوارم که بتوانیم در این برنامه اتفاقاتی که تلخ و شیرین و هرچی و اینکه چه فایده‌ای از نظر راهبردی برای کشور عزیزمون دارد رو به سمع نظر عزیزان برسانیم و اینکه حتما برنامه خودتون رو لایک و کامنت و مسائل دیگر رو انجام بدید، به دوستان دیگه‌تون ما رو معرفی بکنید. در آپارات هم میتونید به مانند یوتیوب ما رو پیگیری بکنید و همچنین در پایان حتما کمک‌های مالی رو هم به برنامه‌تون فراموش نکنید که خیلی خیلی برای ما مهم است برای ادامه دادن. و در پایان امیدوارم که این برنامه مورد رضایت دوستان قرار گرفته بوده باشه. تا این برنامه دیگر شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. یا علی، خداحافظ شما.